آقای رضایی جان در مقابل آقای احمدی نژاد بنشینن، به جایی که آقای کروبی در مقابل آقای احمدی نژاد بنشینن، به جای اینکه آقایون دیگه در مقابل آقای احمدی نژاد بنشینن مثل آقای میرحسین موسوی، من قبلا میگفتم موسوی نژاد، به هر تقدیر قصدم آقای میرحسین موسوی گرامی هستند که امروز در صحنه انتخابات حضور دارن. این یک بخش تمام اتفاقات ملیمون رو میبینید. اینا روبروی هم چقدر خوبه آینده ایران ما این گونه است. هر کدوم اینا که خادم ترن ائتلاف میکنن، دولت ائتلافی ملی درست میکنیم، به ملت ایران خدمت میکنیم که دیگه سرگرمی این گونه نه برای جهان باشه نه برای ما از اینجا کارمون گذشته، بچه های میهنمون از اینجا عبور کردن. نگاه کنیم، به جای بد گفتن، فحش دادن، ترور شخصیت کردن، هر بدبختی اینجا نظرشو میگه ببندینش به یه نفر، به از اون جمله خود من اصلا اندیشه خودم این گونه است. ببین در زندگی شخصی من میبینید، اگه من رئیس جمهور بودم همین کارهایی میکردم که اشتباه هم بچه کنن رشته اشتباه نداره، غلط نداره. آقای احمدی نژاد هم یک بخشش اون نگاه ایدئولوژی که اون حرفایی که میزنن، حرفای هولوکاست ها اینا، خودشون هم میدونن اصلا خیرتمندانه نیست این حرفا. نه اسرائیل از بین رفته، نیست با چی از بین بره، با کشور اونو بریم بسازیم. هولوکاست راست دروغه، یه اتفاق تاریخی در یه فرهنگی، میدونم در روند موضوعات جهانی و حضور اسرائیل در اون منطقه همه این موضوعات رو همه ماها دیگه میدونیم، اما مهم نیست که دینی دارم. ما مال کشور کوروشیم، کوروشی که در اون روزگار جامعه کلیمی که به ایران پناه میارند رو پول میده، میرن معابدشون رو، کلیساهاشون رو بازسازی میکنن. به خاطر این مردم وقتی میان تو کشور ما دیگه بیرون نمیرن، هیچ جای جهان امتر از کشور ما نبوده. هر کس با هر دینی، چه بهایی، چه کلیمی، چه زرتشتی، چه آشوری، چه صاحب تفکری، در مقابل قانون تعریف میشه، میتونه تو کشورش بمونه. اگر ما اونا رو بزنیم، اونا ما رو بزنن بکشیم، به قول فردوسی بزرگمون، پدر کشتی و تخم کین کاشتی، پدر کشته کی میکند آشتی. میشه این وضعیتی که شده، یک جا خرد ملی ما اینجا به کار ما میاد. بریم نریم هیچ فرقی برای من نمیکنه. برای من این مهمه که من هر جا باشم در مقابل سرنوشتم سکوت نمیکنم. تو زندان باشم می نویسم، بیرون باشم شعر میگم، تو زندان باشم شعر میگم، میام بیرون میخونم، کتک بخورم، دستمو شکوندن، پامو شکوندن، اولین بار دندون من تو ابریشم شکسته، بعد با بدبختی و بدون هیچ جرمی با حکم اعدام اومدم، چون از این حرفا میزدم، از این شعرها میگفتم، اومدم از میهنم بیرون، 30 سالم از وایسادم پای همین نظریاتم. حالا میگن اینایی که ما میگفتیم آقای احمدی نژاد داره میگه. نه آقا، شما اینا رو نمیگفتید، اینا از این برنامه شروع شد. عباس پالیزدار، دکتر عباس پالیزدار، کسی که آقای احمدی نژاد به آقای پالیزدار گفته بودن که عباس اینا میخواستن منو بزنن، تو رو زدن، برو زندان، ما درد میاریم. حتی آیت الله خامنه ای، رهبر جمهوری اسلامی، میگن که آقا این از عراقی که ما نگاه میکردن بزنن یاراشون چیزه سیمه اتاب بوشا، این آدم شریف ستایشش کنیم. هر کس ما رو تو جلن میگرداش من دستش رو میبوسم، پاش رو میبوسم، ای پاش من برای میهنم لاغم شهید میشدم. لای جهالت ها و عقده ها و حسادت ها آدم قربانی نمیشد. همه آرزو میده یه روز سر دفاع از خاک میهنم، اونجایی که هیچ عقابی جرأت پریدن نداره، هر کس اونجا رد بشه پر خواهد انداخت، اونجا یک روزی اگر کسی خواست به میهنم شب نگاه کنه، چشمش رو در میارم، هر کی بخواد به جز خلیج فارس اونجا رو صدا کنه میکشم، هر کی بخواد به جز خلیج فارس رو صدا کنه، چشمش رو در میارم، هر کی بخواد اسم به جز خلیج فارس صدا کنه. وطن عزیزم، باری این آرزوهای امرو مسخره کرد از اون جمله خود من چندین بار لای اونا منو بیچاره قربانی این جو
جهنمی نوکر این اون هستم، ولی خب چیکارش کنم دیگه؟ کارش نمیتونم بکنم. برای ارتباط با شما این چیزها رو هم تحمل میکنم، این حرفا رو هم میزنم، اونا پاسخهای خودشون میزنن. ذوق میکنن که جامعه جمعی ایران ما نشون داد شما رو به عنوان وطن فروش، عامل بیگانه، عامل بختیار، عامل CIA، عامل اون، عامل این، در عراق، در قاهره، در اینجا، در اونجا، هزاران سند هست در ارتباط با خیانت ملی شما. یکی دو تا دهتا هم نیستین وارد این فضا بشین، هیچ کدومتون از هیچ کدومتون منظرتر نیستین. 3-4-5 تا گشنه و تشنه و سخت کشیده و بدبختی کشیده و زندان رفته و بوم تو ماشینش گذاشتن و هزار تا موضوع مثل من بیچاره و 4 تا آدم دیگه وایستدن دارن سختیشون میکشن، حرفشون هم میزنن. نه نوکره اینن، نه نوکره اونن، نه مزدوره اینن، نه مزدوره اونن. وجدانشون آقا یه آدمی که آرزوش برای وطنشونه. من میگم در میهن من همه حق دارن آرزوشون رو برای وطنشون بیان بکنن، بهشون مطالبات ملی ما این چیزهایی که امروز میبینیم از سردار رضایی تا البته روشنفکر هفت بخشی از اونایی که از آقای میلوسن موسوی میخوان حمایت بکنن میگن تمام شهر سفرهای شهرستانی آقای احمدی نژاد خودش کمپین بوده. خب آفرین به چقدر باهوشه، شما رو بگید که گیجون 4 سال عقب بودین از این تیم. والا دیگه خداییش نه اگر کمپین بوده. حال یه بخش میگن آقا امریکا احمدی نژاد نمیخواد چون میگه هولوکاست اینا مسافت من